چند روز پیش که با دوستان بیرون بودم بحث سر تفریح شد. بهشون گفتم من تنهایی میرم خرید، میرم کنسرت، میرم سینما، حتی تنهایی میرم کافه. خیلی همه خوش میگذره. بهم گفتن دیوونه چیزی هستی؟ تنهایی میری چی کار میکنی؟ تنهایی که اصلا خوش نمیگذره. ببین من خیلی جاها احتیاج داشتم یکی بهم بگه کمک میخوای، هیچ کس نبود، خودم درستش کردم. خیلی جاها نیاز داشتم یکی بهم بگه میخوای حرف بزنیم، هیچ کس نبود، حرفام شد بغض و گریه. خیلی جاها نیاز داشتم یکی بهم بگه بریم یه چرخی بزنیم، هیچ کس نبود، با خودم رفتم و چرخیدم. خیلی جاها نیاز داشتم یکی بهم بگه فدا سرت بابا شده دیگه، هیچ کس نبود، خودخوری کردم. من خیلی جاها به خیلی چیزا نیاز داشتم و هیچ کس نبود. برای همین دیگه نیازم به کسی نیست. ترسم هم از تنهایی کاملا ریخته. بودنتون خیلی قشنگه ها، اما اگه نباشیدم خودم صدا میکنم.